درود و عشق به دوستان عزیزم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. امروز آموزش این کیف رو آماده کردم که حدوداً 300 تا 350 گرم نخ کاغذی مورد نیازه. قلاب شماره 3.5 هم باید داشته باشیم. کیف بسیار سبک و جاداریه. پهنای کیف 30 سانتی متر و بلندی کیف حدوداً 28 سانتی متر تا کفی و کفی رو هم بخوایم حساب کنیم حدوداً 3 سانتی متر هم میاد روش. کیف سبک و در این حال کوچیکی هم هست. بندش هم با یه تکنیک جدید وصل میشه. بریم با هم دیگه آموزش این کیف زیبا رو داشته باشیم. خب برای بافتن این کیف میایم در ابتدای گره میزنیم و 33 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 33 تا زنجیره میزنیم و برمیگردیم. خب 33 تا زنجیره زدم. یه زنجیره دیگه هم میزنم برای قد پای کوتاهمون. شد 34 تا زنجیره. الان بافتم و برمیگردونم. ببینید از این قسمت دونه پشتی این اولی رو رها میکنیم. از دونه پشتی این برجستگی ها شروع میکنیم به زدن پایه کوتاه. باید 33 تا پایه کوتاه ببافیم. ببینید از اینجا روی هر کدوم از اینا یه پایه کوتاه میبافیم. این کیف مضربی از 11 هست. 33 مضربی از 11 هست که یک کیف متوسطیه. اگه بخوایم بزرگتر ببافیم باید 11 رو به این 33 اضافه کنیم. این 11 رجم بافته میشه. پس الان میبافیم تا انتها و برمیگردیم. ببین دوستان به دونه آخر رسیدیم. اینا هم پایه کوتاه میبافیم. یه زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. از همون خونه اول شروع میکنیم به زدن پایه کوتاه. روی هر کدوم از اینا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. پایه کوتاه همون تا آخر رج تا اینجا میشه 33 تا. من میبافم و برمیگردم. خب 32 تا بافتیم. الان 33 ببینید اینجاست. اینو هم میبافیم. یه زنجیره میزنیم. دوباره کار رو برمیگردونیم و از همون خونه اول شروع میکنیم به زدن پایه کوتاه. پایه کوتاهمون 33 تا هست. اینو همینطور ادامه میدیم. 11 رج به همین صورت میبافیم. پس میریم 11 رج میبافیم و یه اتو بخار میدیم به کارمون و برمیگردیم. خب دوستان ببینید من 11 رج بافتم. بعدم یه اتو بخار زدم به کارم کاملا صاف شد. گفتیم که کارمون رو با 33 تا به اضافه 1 شروع کردیم و 11 رج بافتیم. اگه بخوایم بزرگتر باشه باید 11 تا به اینجا اضافه کنیم. 11 رجم به این قسمت اضافه کنیم تا کارمون بزرگتر بشه. خب الان میایم و دور تا دورش رو باید پایه بلند ببافیم. ببینید اینجا 11 تا پایه بلند، اینجا 33 تا پایه بلند، این قسمت هم 11 تا، این قسمت هم 33 تا پایه بلند که روی همدیگه میشه 88 تا. پس میایم اول کار با 3 تا زنجیره شروع میکنیم. این برای ردیف اولمون. خب میایم از اینجا شروع میکنیم به زدن پایه بلند. این دوتا روی این 3 تا زنجیره هم که زدیم بهتره که به زنجیره سوم یه دونه مارکر وصل کنیم.
خب دومی هم زدیم، سومی هم میزنیم. این 3، این 4، این 5. به ازای هر رج یه دونه پایه بلند. 6، 7، 8، 9، 10، اینم آخری و 11. پس این بر شد 11 تا پایه بلند. اینجا هم باید 11 تا پایه بلند بشه. الان روی این قسمت باید 33 تا پایه بلند ببافیم. میایم از همون اولی شروع میکنیم به زدن پایه بلند. این یکی، این 2، نخواهم حین کار مخفی میکنیم. 3، 4، 5. خب میریم اینو تا پایان، یعنی 33 تا میبافیم و برمیگردیم. خب ببینید دوستان 33 تا بافتم. روی اولین 33 یعنی این 11 تا رو که بافتم، بعد خواستم 33 تا ببافم، رو اولینش اومدم یه دونه مارکر زدم. الان 33 هم میام یه دونه مارکر بهش وصل میکنم. خب پس شد 33 تا اینجا بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 و 33. الان میام از این قسمت شروع میکنم به دوباره 11 تا باید این ور ببافم. این 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10 و اینم آخری و 11. کارمونم به این صورت میشه. حالا دوباره باید 33 تا هم این بر ببافیم. خب دوستان 11 تا بافتیم. الان میخوایم بریم 33 تا این بر ببافیم. این اولین دونه از 33 بافته. میام به اولیش یه دونه مارکر وصل میکنیم. ببینید این 11 تا آزاده. 11 تایی که این بر بافتیم آزاده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. این از این قسمت شروع میشه. اولیشو ما مارکر میزنیم. دوباره میبافیم تا برسیم به انتها. خب دوستان تا انتها بافتیم. 33 تا هم اینجا بافتیم. الان میام این مارکر رو بیرون میاریم و روی دونه 33 قرار میدیم. بعد
به این 3 تا زنجیره به زنجیره بالاییش بست میزنیم و نخمون رو قیچی میکنیم و از این قسمت میکشیم بیرون. بعد این توی باف مخفی میشه. ببینید پس شد 33 تا این ور، 33 تا این ور، 11. این روی دونه 33 و از این برم اولی از 33 تا 11 تای این ور و 11 تای این ور آزاده. خب دوستان ببینید این الان کارمون رو برمیگردونیم. این قسمت میشه قسمت روی کار. الان میایم این مارکری که اینجا هست باز میکنیم، از یه دونه قبل ترش، مارکرمون اینجا بود، یه دونه قبل ترش نخمون رو بیرون میاریم. خب نخمون رو از اینجا بیرون میاریم. پس این مارکر بود، یه دونه قبل ترش. همینجا 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 و همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میزنیم که با این 3 تا زنجیره بشه 3 تا پایه بلند. 1 2 3 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند. الان میایم 9 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره. از بعد از اینجایی که پایه زدیم میایم میشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. توی خونه 11 نقصر قلاب میایم پایه بلند میبافیم. این یکی، همونجا یه دونه پایه بلند دیگه میبافیم. یه زنجیره میزنیم، همونجا که 2 تا پایه بلند بافتیم 3 تا پایه بلند دیگه میبافیم. 1 2 و 3. خب دوباره میایم 9 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. از بعد از اینجایی که پایه زدیم 10 تا میشماریم، خونه بعدیش 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. توی 11 پایه بلند میبافیم، 2 تا پایه بلند. این یکی، اینم 2 تا. یه زنجیره، دوباره همونجا 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. شد کارمون. دوباره 9 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 10 تا میشماریم، 10 تا خونه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. توی 11 که اینجا میشه میایم و پایه بلند میبافیم. این 1 این 2 یه زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. این کار رو تا آخر رجمون ادامه میدیم.
این نخ رو هم بهتره ببریم پشت کار و مخفی کنیم. پس من ادامه میدم و برمیگردم. خب رسیدیم به آخر رج. 9 تا زنجیره زدیم. الان میام توی همون خونه. ببینید اینجا 3 تا پایه بلند زدیم. بقیه جا ما 3 تا پایه بلند داریم، یه زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه. پس الان میایم اینجا 2 تا پایه بلند میبافیم. این 1، اینم 2. یه زنجیره میزنیم و با بست وصل میکنیم به این 3 تا زنجیره به زنجیره بالایی. ببینید الان چند تا گل داریم ما. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 تا گل داریم ما. الان میریم برای رج بعد. ببینید الان ما این حالت دستمون اینو برمیگردونیم به این سمت. درست؟ اینطوری داشتیم میرفتیم جلو. الان برمیگردونیم به این سمت. برای که اشتباه نکنیم که کدوم قسمت روی کارمونه میتونیم با یه مارکر مشخصش کنیم. این قسمت یه مارکر میزنیم. پس شد این قسمت روی کارمون رو برگردوندیم. الان میایم این داخل کاره. باید روی این پایه بلند ببافیم. پس ما به این سمت داشتیم میرفتیم. الان کار رو برگردوندیم. نخ سر قلاب روی اینا 10 تا پایه بلند باید ببافیم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. پایه بلند اول از اینجا شروع میشه. اینو نباید فراموش کنیم. شروع میکنیم به زدن پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و اینم 10. روی اینا که نمیتونیم ببافیم یه زنجیره میزنیم، اینا رو رد میکنیم، دوباره میریم از اینجا شروع میکنیم 10 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. ببینید این گله. برای اینکه ردش کنیم یه زنجیره میزنیم و از اینا رد میشیم، میریم دوباره اینجا روی اینا 10 تا پایه بلند میبافیم. این کار رو تا آخر رجمون ادامه میدیم. این رج سومی هست که داریم میبافیم. اینو تا آخر ادامه میدیم و برمیگردیم. خب رسیدیم به آخر رج سوم که مدل رو بافتیم. الان ببینید اینجا ما 10 تا پایه‌مون رو بافتیم. الان میخوایم بست بزنیم روی این قسمت. یک زنجیره میزنیم و میایم روی پایه اولی بست میزنیم. نخو یه خورده آزادتر میگیریم، کار رو برمیگردونیم به این قسمت. اینجا
خب کار رو که برگردوندیم بین این پایه های 2 تایی و 3 تایی میگیریم و این نخمون رو بیرون میاریم. همونجا 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 و همونجا میام یه پایه بلند دیگه میبافیم و یه دونه پایه بلند دیگه که با هم در مجموع بشه 3 تا پایه بلند. ببینید این 3 تا زنجیره 2 تا پایه بلند دیگه هم بافتیم. الان این رج ما باید 8 تا زنجیره ببافیم. رج اول 9 تا بافتیم. الان این رج که رج 4م از مدلمون هست 8 تا زنجیره میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 نخ دور قلاب میریم توی این فضاهای 2 تایی. اینجا ببینید از 2 تاشو باید رد کنیم، از اینجا و اینجا و 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 و 2 یه زنجیره و دوباره همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافیم. 1 2 و 3 دوباره 8 تا زنجیره میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و میریم توی این فضاها. ببینید این 2 تا فضا رو میگیریم از اینجا و اینجا و دوباره پایه بلند میبافیم. 2 تا پایه بلند یه زنجیره و دوباره همونجا 3 تا پایه بلند. 1 2 3 رج قبل زنجیره هامون 9 تایی بود، این رج 8 تایی. دوباره 8 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و میریم دوباره اینجا این قسمت بین این زنجیره های 2 تایی و 3 تایی میگیریم. 2 تا لایه رو با هم دیگه میگیریم و 2 تا پایه بلند. 1 2 یه زنجیره و همونجا 3 تا پایه بلند میبافیم. این کار رو تا آخر رج ادامه میدیم. میریم تکمیل میکنیم و برمیگردیم. 2 3 پس تا آخر رج میبافم و برمیگردم. خب دوستان به پایان رج 4 رسیدیم. زنجیره هامون رو زدیم. الان در فضای تک زنجیره‌ای میایم و 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 یه زنجیره میزنیم و به این قسمت با بست وصل میکنیم. الان میخوایم رج 5 رو شروع کنیم. برمیگردونیم به سمت داخل. میایم روی اینا. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. این یکی رو نباید ببینید از اینجا شروع میشه. 1 2 3 ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9. این یکی هم 10 تا. دهمی میره زیر بافتمون. میایم از اینجا شروع میکنیم به زدن پایه بلند. 10 تا پایه بلند باید ببافیم. این 1 2 3 4
6 7 8 9 و اینم از دهمی. یه زنجیره میزنیم، دوباره میریم اون قسمت شروع میکنیم از اینجا 10 تا پایه بلند باید ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دهمی میره زیر اینا که اینو باید ببافیم حتما. پس دیگه طبق روال قبل 10 تا پایه بلند، یه زنجیره، دوباره 10 تا پایه بلند. اینو تا آخر رجمون ادامه میدیم و برمیگردیم. این رج پنجم هست. خب به آخر رج پنجم رسیدیم. یه زنجیره میزنیم و روی اولین پایه بستمون رو میبافیم. الان میخوایم بریم برای شروع رج ششم. کارمون رو برمیگردونیم اون قسمت و از بین این فضا این نخ رو بیرون میاریم. همونجا 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 و توی همون فضا 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم. این یه پایه بلند، اینم 2 تا پایه بلند که با اون 3 تا زنجیره میشه 3 تا پایه بلند. کارمون هم اینطوری میکنیم که راحت تر باشیم. الان رج ششم هست. رج ششم 7 تا زنجیره میزنیم. میایم 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و توی این فضا 2 تا پایه بلند، 1 2 یه زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند. 1 2 3. این رج هم مثل رج قبلی هست، فقط با این تفاوت که 7 تا زنجیره. پس این شد 9 تا زنجیره، 8 تا زنجیره، این هم 7 تا زنجیره. دوباره 7 تا زنجیره میزنیم و بین این فضا دوباره 2 تا پایه بلند، یه زنجیره، 3 تا پایه بلند. اینو تا آخر رج ادامه میدیم و برمیگردیم. فقط دوستان چیزی که میخواستم تذکر بدم اینه که وقتی میخوایم اینجا پایه بلندامون رو ببافیم، ببینید هر دو رو با هم دیگه میگیریم. این 2 تا لایه رو با هم دیگه میگیریم. این یکی، این 2 تا، یه زنجیره و دوباره 3 تا پایه بلند. 1 2 و 3. دوباره 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 و 7. اینجا هم ببینید که میخوایم بگیریم 2 تا لایه رو با هم دیگه میگیریم و ادامه میدیم. اینو ادامه میدیم و برمیگردیم. خب رسیدیم به پایان رج. ببینید 3 تا پایه بلند داشتیم، 2 تای دیگه زدیم، یه زنجیره و با بست وصل میکنیم به این قسمت. خب میریم برای شروع رج بعد که باید روی این پایه بلندا پایه بلند ببافیم. میایم پایه های 10 تایی را میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ببین این میره پشت این خودش رو قایم میکنه. اینو نباید یادمون بره. از اینجا شروع میکنیم به زدن پایه بلند. این رج فکر کنم رج هفتم باشه. رج هفتم هم همه پایه بلندا رو میبافیم. 10 تا پایه بلند. این 2
3 4 5 6 7 8 9 اینم آخره 10. یه زنجیره میزنیم، رد میکنیم اینو و میریم دوباره این پای بلندا رو میبافیم. اینو مثل رجای قبل تا آخر ادامه میدیم. خب رسیدیم به آخر رج هفتم. اگه رجا رو اولش رو گم میکنین بهتره که مارکر بزنین. خب میایم و 10 تا پایمون رو بافتیم. الان میایم چیکار میکنیم؟ بست میزنیم و کار رو برمیگردونیم. ببین از این فضا یه خورده آزاد میکنیم، از این فضای زنجیره ها کارمون رو بیرون میاریم و 3 تا پایه میزنیم. 1 2 3. 2 تا هم زنجیره همونجا میزنیم. 1 و 2. الان رج هشتم رو داریم با هم دیگه میبافیم. توی رج هشتم باید 8 تا زنجیره بزنیم. میایم 8 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و دوباره به این قسمت وصل میکنیم. 2 تا فضا رو میگیریم، 2 تا پایه بلند، این 1 اینم 2، یه زنجیره و همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافیم. پس این رج هم 8 تا زنجیره میزنیم. 1 2 و 3. میریم این رج رو تموم میکنیم و برمیگردیم. ببینید میریم تا آخر رج کارمون رو تموم میکنیم و برمیگردیم. خب به آخر رج رسیدیم. توی این فضا 3 تا داشتیم پایه، 2 تای دیگه زدیم، یه زنجیره میزنیم و با بست کارمون رو وصل میکنیم. کار رو برمیگردونیم، میریم روی این پایه ها دوباره 10 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. روی هر کدوم از اینا 10 تا پایه بلند میبافیم. ده تا پایه بلند، یه زنجیره، دوباره روی اینا هم 10 تا پایه بلند. این رج که رج 9 هست رو میریم ادامه میدیم و برمیگردیم. خب دوستان من رج 9 رو تموم کردم که پایه بلند بود. الان میام و کارمو برگردوندم. اینو از این قسمت بیرون آوردم، دارم میارم یعنی، و 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. همینجا این قسمت 2 تا پایه بلند دیگه هم میبافم. 1 2. این رج 10 هست که دیگه میخوایم این زنجیره ها رو جمع کنیم. اینا حالت پروانه‌ای یا پاپیونی بگیره. ببینین 1 2 3 4 4 تا از این زنجیره ها داریم. پشتم ببینیم ما چند رج بافتیم. 1 2 3 4. ببینین از اول پشتم 6 رج ما پایه بلند بافتیم. 1 2 3 4 5 رج که الان 4 تا هم از این زنجیره ها داریم. اینم رج 10 یا رج آخره که میخوایم اینا رو با هم دیگه جمع کنیم. مثل رج اول که 9 تا زنجیره زدیم
الانم باید 9 تا زنجیره بزنیم، ولی اینطوری میزنیم 1 2 3 4. 4 تا زنجیرمون رو میبافیم. بعد میایم از زیر این قسمت ببینین جمع میکنیم، یه دونه پایه میزنیم، این میشه پنجمی. بعد 4 تا زنجیره دیگه 1 2 3 4. 4 تا این ور زدیم، اینم جمع کردیم، 4 تا این ور با هم دیگه شد 9 تا. بعد میام اینجا تو این قسمت 2 تا فضا رو میگیریم و پایه بلند میبافیم مثل رجهای قبل. 1 2 تا، یه زنجیره، دوباره 3 تا پایه بلند. 1 2 3. ببین کارمون جمع شد که اینو بعد درستش میکنیم. خب قسمت دومم همینطوره. دوباره میایم 4 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4. 4 تا زنجیره زدیم. الان میریم از این پایین میگیریم قلاب و از زیر این 4 سری زنجیره رد میکنیم، یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره 4 تا زنجیره، 1 2 3 4. نقصد قلاب میریم اینجا، ببینید هر دو فضا رو میگیریم مثل رجهای قبل و پایه میزنیم. اول 2 تا پایه بلند، 1 2، بعد یه زنجیره و بعد دوباره 2 تا پایه بلند، 3 تا پایه بلند، 1 2 3. اینم شکل کارمون. اینو تا آخر رج ادامه میدیم و برمیگردیم. این الان یک دونه از موتیفامون تموم شد. ما 3 تا از این پروانه یا پاپیونی یا موتیف 3 تا باید ببافیم برای این کار. خب اینو من ادامه میدم تا پایان رج رو برمیگردم. خب دوستان ببینید به آخر رج رسیدیم. توی این قسمت 3 تا پایه بلند داشتیم، 2 تای دیگه میبافیم، یه زنجیره و بستمون رو انجام میدیم. رج دهم هم تموم شد. اینم از شکل کیفمون. ببینید ما 3 تا از این پاپیون باید داشته باشیم. این یه دونه دیگه و یه دونه دیگه که بشه 3 تا. یعنی الان دوباره میایم کار رو برمیگردونیم و روی اینا یه ردیف پایه بلند میبافیم. از اینجا شروع میکنیم به پایه بلند بافتن. دوباره 10 تا پایه بلند، یه زنجیره، 10 تا پایه بلند، یه زنجیره. اینو کامل میکنیم. بعد دوباره کارمون رو برمیگردونیم و از رج اولی که برای اینجا شروع کردیم که 9 تا زنجیره بافتیم شروع میکنیم به باف. یه دونه دیگه از اینا باید ببافیم. اول 9 تا زنجیره، بعد 8 تا زنجیره، بعد 7 تا، بعد 8 تا، بعد دوباره 9 تا که جمعشون میکنیم. مثل اگه نتونستید انجام بدین میتونید به اول فیلم برگردین و این کار رو انجام بدید. 3 تا از این موتیف ها یا پروانه ها میبافیم که کیفمون تکمیل بشه و برمیگردیم. خب دوستان ببینید من کارمو تا 3 تا از این موتیف ها انجام دادم. رج آخر رو که بافتم ببینید رج پشتشم پایه هامو میبافم. الان میام به این قسمت بست میزنم
و کارم رو برمیگردونم. کارم رو که برگردوندم ببینید مثل روش‌های قبل اینو یه خورده گشادتر میگیریم و از این قسمت بیرون میاریم. الان روی تمام این پایه ها ما باید یه دونه پایه کوتاه ببافیم. پس شروع میکنیم به بافت پایه کوتاه. در ابتدا 2 تا میبافیم، 2 تا زنجیره و بعد شروع میکنیم به زدن پایه کوتاه روی هر کدوم از این بافت ها. ببینید اگه گم میکنید اول رج رو با یه مارکر مشخص کنید که اول رج کجاست. خب میایم پایه کوتاه میبافیم. من پایه کوتاه رو میبافم. این 10 تا پایه کوتاه میشه تا برسم به این قسمت. خب رسیدیم به این قسمت. 10 تا پایه بلند اینجا داشتیم، 10 تا پایه کوتاه ما روش میبافیم. به این قسمت که رسیدیم این دوتاشو روی هم دیگه میذاریم و یه پایه کوتاه میبافیم و دوباره شروع میکنیم از اینجا به زدن پایه کوتاه. دوباره 10 تا پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به این قسمت. ده تا پایه کوتاه باید ببافیم. یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نه، اینم 10. خب این دوتا رو میذاریم رو هم دیگه. اینا هم باید مخفی کنیم که من بعداً این کار رو انجام میدم. اینو میذاریم رو هم دیگه، هر دوتا لایه با هم دیگه پایه کوتاه میبافیم. اینطوری کارمون با هم دیگه متصل میشه. پس اینو میریم تا آخر انجام میدیم و برمیگردیم. خب پایه کوتاهامون رو بافتیم، رسیدیم به پایان رج. ببینید الان اینجا بست میزنیم و یه دونه زنجیره. الان یه ردیف هم میخوام پایه معکوس روی اینا ببافیم. پس میریم شروع میکنیم به بافت پایه معکوس. پایه معکوس الان اگه میخواستیم پایه معمولی ببافیم از این طرف شروع میکردیم به بافت، ولی پایه معکوس از این بعد. ببینید اینو بیرون میاریم. میتونیم یکی در میون این کار رو انجام بدیم یا اینکه میتونیم پشت سر هم، ولی من میخوام یکی در میون انجام بدم. این کاملا سلیقه‌ای. یه دونه پایه رها میکنیم میریم توی بعدی، اینو بیرون میاریم و این دوتا رو با هم یکی میکنیم. دوباره یه پایه رها توی بعدی این کار رو انجام میدیم. اگه شما دوست داشتین میتونین توی هر پایه یه دونه پایه معکوس ببافید. دوباره یه دونه رها میکنیم میریم بعدی بیرون میاریم. این سلیقه‌ایه. میتونین همون پایه کوتاه رو هم که بافتین کارمون رو تموم کنیم. الان میریم این رج رو پایه معکوس میبافیم و برمیگردیم. خب بافت پایه معکوس ما هم تموم شد. ببینید چقدر قشنگ شد. خب میایم این نخ رو قیچی میکنیم، بیرونش میاریم از اینجا. از یه سوزن اینو رد میکنیم. خب از سوزن ردش کردیم برای اینکه کارمون محکم بشه. ببینید از اینجا
بیرون میاریم، منتقلش میکنیم به پشت کار. از اینجا ردش میکنیم. بعد از بین اینو بیرون میاریم که برای اینکه محکم بشه. و بعد نخمون رو قیچی میکنیم. خب کیف پروانه ما تا این قسمتش اگه بخوام بگم چقدر شده حدوداً 30 سانتی متر پهنا هست و بلندیش هم تا این کفی حدوداً 28 سانتی متره. البته بسته به ضخامت این نخها و دستمون که چقدر شل یا صفر میبافیم این کار متفاوته. الان بریم برای بافت بند کیفمون. خب دوستان، برای بافت بند کیف میایم و اول یک گره میبافیم و بعد 2 تا زنجیره. بعد میایم توی زنجیره اول که بافته بودیم نخمون رو بیرون میاریم. الان برمیگردونیم، ببینید این قسمت 2 تا نخ هست، از اینجا ردش میکنیم. این نخ رو از این قسمت بیرون میاریم و بعد این 2 تا رو با همدیگه یکی میکنیم. برمیگردونیم. الان دیگه کارمون راحت تر. ببینید 2 تا نخ کامل پیداست. از اینجا بیرون میاریم و بعد این 2 تا رو با همدیگه یکی میکنیم. کار رو برمیگردونیم. ببینید این 2 تا نخ، این یک، این دو، این 2 تا رو با همدیگه یکی میکنیم. ببینید از اینجا این 2 تا نخ بیرون میاریم و بعد یکی میکنیم. بافت خیلی محکم و در این حال ساده ای هست. اینو حدوداً 105 تا 110 سانتی متر میبافیم. میریم این بافت رو انجام میدیم و برمیگردیم. خب من بافت بند کیفم رو تا 105 سانتی متر ادامه دادم. بهتره که این مقدار نخم زیادی اینجا بذاریم. حالا برای وصل بند کیف، البته قبلش اتو کردن رو بگم که اتوی این مدل از داخل کیف انجام میگیره. از داخل اتو رو میذاریم قشنگ و اتو میکنیم. ببینید هر قسمتش رو که خواستیم اتو بزنیم اینجا از داخل کار اتو میزنیم. الان برای بندش ببینید این قسمت پاپیونی رو که این قسمت اینجا وسط کار 5 تا از این ور داریم، 5 تا از این ور. 1 2 3 4 5. اینجا هم 1 2 3 4 5. اینجا میشه قسمت وسطمون. بند کیف رو از این قسمت بیرون میاریم. خب اون قسمتش هم طرف دیگهش هم همینطور. ببینید اینجا 5 تا از این ور باید بشماریم. 1 2 3 4 5. اینجا میشه. اون دارم 1 2 3 4 5. درست این قسمت میشه. از اینجا که وسط کارمون هست ببینید روبروی این میشه. این نخ رو بند کیف رو یعنی بیرون میاریم.
خب حالا میریم طرف دیگه. طرف دیگه هم ببینیم این قسمت وسطش اینجا روبرو وسطش میشماریم. ببینید 1 2 3 4 5 اینجا میشه. این نخ رو دوباره از این قسمت میکشیم بیرون. یه خورده با حوصله بر انجام بدیم. اینجا هم همینطور 1 2 3 4 5 از این قسمت نخ رو این بند کیف رو میکشیم بیرون. ببین دوستان کارمون اینطوری میشه، به این صورت که باید تنظیمش کنیم دوتاش اندازه هم باشه. این دو قسمت هم با هم دیگه دوخت بخوره. ببینین توی یکیشو داخل نخ و سوزن میکنیم و از این قسمت ها بیرون میاریم. این دو قسمت رو باید با حوصله به هم دیگه وصل کنیم. چند بار دوخت میزنیم. این کار باید با دقت و حوصله انجام بگیره. بعد این نخ رو بین اینا مخفی میکنیم. اینم همینطور با سوزن و نخ بین این کار مخفی میکنیم. دیگه میریم این کار رو تمام میکنیم. خب اینم از بافت کیف پروانه ما. گفتیم که برای اتو کردنش هم از قسمت داخل اتو رو میذاره، اتو میکنیم. اگه بخوایم کفش رو اتو بکنیم، داخل کیف رو از یه پارچه یعنی با پارچه پر میکنیم و کفش هم اتو میزنیم. خب امیدوارم که از این کار یعنی از این آموزش لذت برده باشید. ممنون که با من همراه بودید. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید.